شما یاران شورشگر که در این هوای سرد این چنین ایستاده اید. البته شما بیش از 40 سال است در هر شرایطی و در همه جا حاضرید تا نی بزرگ مردم و مقاومت ایران به استبداد مذهبی را به گوش همه جهان برسانید و با تشکر از شخصیت‌های اروپایی و فرانسوی که همواره از مقاومت ایران برای آزادی و دموکراسی دفاع می‌کنند. درود بر همه شما. هموطنان عزیز، در سالگرد انقلاب ضد سلطنتی، در پرتو قیام پرشکوه ماه‌های اخیر و خونهایی که همچنان از پیکر مردم ایران جاری است، کلمه حق انقلاب از اسارت شاه و شیخ رها شده و بر صدر نشسته است. آری، این انقلاب است که می درخشد، می رزمد و بران است که آرمان آزادی را به پیروزی برساند. به پیشتازان و راهگشایان و راهبران راستین آن انقلاب درود. از پدر طالقانی تا حنیف و محسن و بدیزادگان و جزنی و احمدزاده و پویان و پاکنژاد و زنان پیشتاز و قهرمانی مثل اعظم روحی آهنگران، مرضیه اسکویی، فاطمه امینی و اشرف. راستی که مجاهدین و چریک‌های فدایی با بذر خون ایده انقلاب و فکر تغییر و دگرگونی رو در جامعه ایران رسوخ دادند و رایج کردند، ولی در غیاب راهبران حقیقی که یا کشته در میدان و یا در زندان بودند، خمینی که هرگز حاضر نبود در برابر دیکتاتوری شاه حکم جهاد بدهد، انقلاب را مصادره کرد. همان کسی که حکم قتل عام مجاهدین سر موضع را صادر کرد. بله، ولی عهد و ولایت عهد شاه در اصل خمینی دجال بود که میراث جنایت و کشتار شاه و پدرش رو جهش داد. پس به قول مسعود، هرچه بر سر ما آمده از ارتجاع است، نه از انقلاب. مسئله از روز اول به کرسی نشستن ارتجاع در قبای انقلاب است و شاخص انقلاب آزادی و حاکمیت و رأی جمهور مردم ایران است. درود بر شما. از طنزهای تاریخ این است که وقتی شاه حاکم بود، بسیاری از آخوندها با او و ساواک جهنمیش همدستی می کردند و حالا که شیخ حاکم است، بقایای شاه جانب سپاه جهنمی شیخ را گرفتند و علنا می گویند سپاه و بسیج اولین نیروی تضمین کننده امنیت و ثبات آینده ایران هستند و انتخاب و تمایل خودشون به رژیم ولایت فقیه رو هم اینطور ابراز میکنن که اگر انتخابی بین رژیم و مجاهدین باشه، مردم به احتمال قریب به یقین خواهند گفت آخوندها. از اینجا خوب میشود فهمید که منشأ و خواستگاه این ادعا که مجاهدین و مقاومت ایران به رغم 120,000 شهید،
پایگاه و جایگاه اجتماعی ندارند، در کجا و در چیست؟ دشمنی تاریخی شاه و شیخ با مجاهدین و همه نیروها و افراد ملی و میهنی و ترقیخواه و همچنین ملیت‌های تحت ستم وحدت ماهوی اونها رو نشون میده و بیانگر خط قرمز همیشگی شاه و شیخ در برابر جبهه خلقه. از طنزهای تاریخ این است که همونهایی که روز شوم 28 مرداد و کودتای استعماری علیه دولت ملی و دموکراتیک مصدق بزرگ رو جشن می گرفتند، حالا روزی که توسط مردم ایران از کاخهای سلطنتی بیرون انداخته شدند رو روز شوم توصیف می کنند. اما صد البته آنچه شوم است انقلاب نیست، بلکه ارتجاع پلیدی است که برای سپاه و بسیجش مجیزگویی می کنند. از طنزهای روزگار یکی همین است که حتی آخوند خاتمی رئیس جمهور ولایت فقیه به این نتیجه رسیده که اصلاح طلبی به بنبست خورده و موسوی نخست وزیر خمینی میگه قانون اساسی رژیم دیگر کارساز نیست. خب اگر راست میگویید بر ام الفساد، یعنی غصب حاکمیت مردم توسط خمینی و ربودن انقلاب توسط ارتجاع و اصل ولایت فقیه و شعار 40 سالتون یعنی مرگ بر مجاهدین به عنوان ضد ولایت فقیه خط بطلان بکشید و قتل عام اونها در سال 67 رو افشا و محکوم کنید و سهم خودتون رو در اونچه که بر سر مردم ایران و فرزندانش آمده مشخص کنید. اما ببینیم راستی اصل داستان چیست. بعد از مرگ خمینی دیدیم که ارتجاع و استعمار حد اکثر تلاش خودشون رو انجام دادن تا برای حفظ وضع موجود و حفظ همین رژیم رفسنجانی رو میان رو جلوه بدن. اما مقاومت ایران میگفت رژیم همان رژیم است، با همان هویت و همان ماهیت. بعد در ماجرای اصلاح طلبی قلابی، دشخیمان و جلادان وزارت اطلاعات هم یک شبه اصلاح طلب و مدافع جامعه مدنی و تمدن و گفتگوی تمدن‌ها شدند. باز همین مقاومت ایران و شورای ملی مقاومت ایران بود که گفت این رژیم رفرم ناپذیر است. واقعیت این است که اصلاح طلبی به عنوان سوپاپ اطمینان برای حفظ همین رژیم عمل میکرد. حالا ببینیم امروز مد روز چیه؟ راستی متولی و موتور اصلی اون شعار روحت شاد کدوم طرف بود؟ اینو دیگه الان همه میدونن که سوپاپ اطمینان برای تفرقه و تخریب و به انحراف کشاندن قیام و حفظ نظام بود. بگذاریم که از شهریور امسال در اثر پیشرفت و رادیکالیسم قیام مثل برف آب شد و شعارهای مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر، توسط جوانان انقلابی و توده مردم ایران جایگزین شد. هموطنان عزیز، ما در کشاکش یک انقلاب دموکراتیک نوین هستیم. آنچه مردم ما میخواهند یک جمهوری دموکراتیک است، یک جمهوری عاری از شکنجه و کشتار
و عاری از استبداد و وابستگی. والله دیکتاتوری است، چه با عمامه باشد چه با تاج. غارتگری است، چه توسط ستاد اجرایی یا بنیاد برکت خامنه‌ای باشد، چه توسط رضا شاه که بخش اعظم زمین‌ها و روستاهای آباد کشور رو با زور غصب کرد، و چه توسط پسر اون باشه که 10 میلیارد دلار از دارایی مردم ایران رو همراه با خانواده‌اش به خارج کشور منتقل کرد و هنوز هم حساب اون رو پس ندادند. بله، اجبار است، چه کشف اجباری حجاب چه تحمیل اجباری حجاب. حالا کسی که ارث پدرش را از ملت ایران می‌خواهد مدعی است که چرا زنان مجاهد روسری دارند و چرا از مردان جدا می‌نشینند. فرهنگ سرکوبگرانه رضاخانی و رویکرد قیم معابی خمینی را می‌بینید؟ پس احترام به افکار و عقاید و آیین و حقوق و آزادی انتخاب دیگران چه شد؟ اون هم در مورد زنان قهرمانی که 10,000 نفر از اونها در مبارزه با خمینی شکنجه یا شهید شدند و حالا در مواضع رهبری یک سازمان پیشتاز جنبش آزادی رو پیش میبرند. آیا تصویر فرمانده سارا، اون هم با خنجری در قلبش، با طنابی آویخته از پا بر صخره‌ای در گردنه حسن آباد به اندازه کافی گویا نیست؟ در اینجا ناگزیر میپرسم آیا خواهر من رو بازجویان ساواک شما به صورت فجیع نکشتند؟ بله، این فصل مشترک شاه و شیخ در زن ستیزیه و در تقدیر شیخ همچون شاه سرنگونی قطعی و حتمی است. دوستان عزیز، حالا اجازه بدین به دنیای واقعی روی زمین بپردازیم. حرف ما و مردم ما این است: سپاه پاسداران باید در لیست تروریستی اتحادیه اروپا قرار بگیرد. در واقع سپاه و اطلاعات آخوندها که از بمبگذاری اون در پوشش دیپلماتیک خبر دارید باید منحل شود. این خواست مردم ایران و لازمه صلح و آرامش در منطقه و در جهان است. دیگر زمان دادن بسته های مشوق به آخوندها گذشته. زمان مراودات سازنده با رژیم اعدام قتل عام نیست، بلکه زمان عذرخواهی از مردم ایران به خاطر حمایت از استبداد مذهبی است. بله، مردم ایران حق دارند کشور خود را از اسارت فاشیسم دینی آزاد کنند. جوانان شورشگر حق دارند در برابر وحوش پاسدار و لباس شخصی و رگبار گلوله هایی که چشمها، سرها و قلبهاشون رو می شکافد از خود دفاع کنند و جهان باید این حق را برای مردم ایران به رسمیت بشناسد. و شما جوانان شورشگر، کانونهای شورشی، زنان شجاع و دانشجویان آزاده که سرنگونی رژیم آخوندی را
هدف قرار داده اید، یقین کنید که با عزم و اراده راسخ برای آزادی، دموکراسی، برابری و مشارکت فعال زنان در رهبری سیاسی و شکوفایی استعداد جوانان برای ساختن یک ایران آباد و پیشرفته پیش روی ماست. این آرزوی من و همه ماست که برای تحقق آن سر به پای آزادی نهاده ایم. بهاران خجسته ایران با پیکار زنان و مردان شورشگر در راه است. سلام بر شهیدان، سلام بر آزادی. پیروز باد انقلاب دموکراتیک مردم ایران.